سلام آقا. و علیکم سلام. من نمیخوام روزنی. خوش که. تبلیغات چه گوره فقط که دیگه میتونم با انگلیسی. نه کی. سازن خوبه نفر جان. ساز خدا را شکر رحمت شما سازن خوبه. استم کم در افیر کنیم بیرون پراگوکا برآمده. ایش گفت است انگلیسی قطعی میدونم. دیگر بخون کنیم. نه کلوش میگه بخورم. از به چی خالی کلوش میدادن ایادم برو ما. این این بچو. دیم لایک رحمت برویله. سلام علیکم و علیکم سلام. فرزانه چی میگم؟ کلیته گفته است. چند قشید افیر نکردم ایادم برو ما در کلوش دارم نمیدونم چی خاله. نمیدونم بس فکرم دادم چه کلوچ. میشه واسه زپاجو. نه سلام. سلام علیکم دسته. خیلی نمیتونم لازی را گاز دادم. چی میدونم؟ این کلوچ دادم اکازیسه. یک بود دکان اینجا با اکازیسه را محکمه کنم. همونجا میرم جانم موجه ایستادی. یک سیم لایک مو رحمت برای لایک چی بگم شدی زکریپیت کنه دا بجا انا زکریپیت کدا نمیتونم با خدا یاد نگرفتم ولی امروزی از صرف ماشله کزاش کن رفته سلام علیکم و علیکم سلام خوش آمدین همه کسا سلام علیکم چرم لاین و علیکم سلام زنده باشین مستنی سیزن خوبه همه کسا بیرونم مالا ببین مورم بریم پراگول کابرو منیم خش شهرم یه چی نویسته است همون میگم چی نویسته است باشه ماله ایش اوسپد نمیکنم گذاشتن نسید اما ایش اوسپد نکنیم ها بچه اوسپد که اینجا دادگونه ها ماله بریم روانه میای فکر کنم نه من کاریش نفتم چه
زیر گروه پرتون دخترم ایما دا گفتم پرتون بعد بیام دا بیرون افیر کده گیدم تلفن دسته جان ببر تلفن افیر دا گروه دا ایما پرتون نه نه میکش که حالا نگم باید ایما دا باید پرتون افیر دا ایما نگفتسته مونیسه گفتن دا کن و تلفن دختر افیر کدیستم و ایما نداره تلفنی تو خواه واتساپه سلام و علیکم سلام منجا سازی خوبی از کلو چی ندی منجا جو مولین خوبین همه کسا مونده های پرگو که رحمت دختر ما گفتیم بیام های نیومد من نمیرم گفته ما هر مونده کسا برمادیم هشتم لایک سلام و علیکم سلام تخنیه سازن سلامتی خوبه بهترین رحمت نجا جان یه روز بخبنه شورم همین رنگ هر وقت آقاتا رو بکره همه چیه و میخریم با فرگول که برویم سلام پریفت و علیکم سلام سازن همه کسی دخترها کجا رفت کجا سفر داره یه جانم پرگول که برامدیم بچه هارم دا کجا مسکوا ده یک تای مروژنی گرفتیم برو اومدیم پرگو خورده سلام همه دستوزن خوبیم و علیکم سلام خوش اومدین ماما کلوش نام دادم زور کوه سلام بجان ده همه سوزن خوبیم ساز رحمت خدا را شکر خوش اومدی عدالله جان سازی سلامتی خوبه فرزاد نسوزن خوبم خوبه خیلی ماما من با مروژنیک بله نه یک تاش همیشه اومد نویس نفهمیدم چی گفت بچره ما گفتم کلوچ گفته سه کلوچ دادم رفت هیچ که خدشی گه نزد کجا کنی شدیم که همه حواس هم میاری فقط دفعه جان بهش رحمت شما سوزه دخترچتون سوزه ماما دخترم سوز خدا را شکر وای نیومدک بیا گفتیم چون نفردش نبرومد پگوکا نو هر منطقه عدالله جون سوزی این ماما تو چی که چون هم خلنا سیره مهمانه نبا همشه کلوش تیم اگه کدام انگلیسی هم میدونه یه رخش اومده کدام گیره بپرتون بس کدم ساز عدالت جان
من درختان نشون شما چی گفتسته؟ نمیدونم چیزی گفتسته اینجا که تخمین درخت پر منه چخش رو گل کردیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم سلام مدینه جان سازن خوب خواهر جان خوش اومده. نه شکران فیرکت در اومدم یک ازبک یک چی نویست شدم بگه شکران همه فیرکت حساب دم من چند روز بوده فیر نکردم نکازیه برم برو اومده افتم خیلی برم ده فیر کنم برو خونه ده فیر هم معنی نداره. سلام علیکم افا جان. و علیکم سلام دختره رمزاده 14 لایک تحمد برای لایک خوش آمده خواهر جان. همه کسا یک کانالی خبر گیرین بلاگی نه تو نوه کردم من دیدم مدینه جان صاحب موندم با شکر نه الان نه شما چی خیلی ناز انشالله بکنه جان ساز ما رحمت خدا رو شکر گشتیم همجا رو وطن کده گشتیم. خوش اومدین دختره چهاردهم لایک. سلام علیکم افا جان. و علیکم سلام رحمت برای لایک. این همینجا بودن جان بدرونه مال خیر در پناه خدا باشین دوستان. خیر منجا جان بیا دوانی گبانش. سلام زمیره جان سازی خوش آمدی از کلچه نتیم یک کدام شد روزه مسکوا اینجا پرگوش کامده نیم پرکک پانزم لایک بگونه سازی خوبی ساز خدا را شکر رحمت. سلام پانزم خوش آمده. اینجا چون خیلی برای قصد چی که پرکه آدمو میاد زور با جان کجا به افیر شده است باز کلوشتیم آدم های نو آماده گیره. سلام علیکم افا جان خوبی هستین انشالله. و علیکم سلام ساز مختار شکرم جان کجا رفتی سنده کن یه جا پراگولکا برامدیم خیلی شوهر کسا پراگولکا برامدیم نشانات بگه برا دیدشه رئیس محله. سلام علیکم همه ناز دختر 19 لایک رحمت برای نرایم انشالله که ساز بهترین اگه نکو همینجا اومده دخترچه ما گفتم بیا نیومد ناز ننگی شوهری من نمیگوده ها نمیمونه این گلاکو رو بینه اسمه ده ها کافی میکنی مالی سمیچکا نگرفتیم برای این اوایو رو میدادیم خونه خطر بینو نیوردیم چی میگن مرغوبی رو درست والیکم سازی خوبی چقدر خوش رو شکر رحمت ساز
چیه؟ این گل اگر همیشه بگن این چیه گل زیبا. ببینه چه گلی فصل سفید کلان کروگل گیر باگیر دینامی بیستید که چیه هم خوش گفتگی خوشرو ها هر که جای بود این اینجا را بینه اینوش چی باشن گلان نمیدونم خیلی مهنت کده میره بوش ماندگی هم بچوره سو همه بازی کسی ازیو شا هم کافه گرفته سن کافه گرفته بدو را بینه نه همه خواه گیریم کدوم یک نبوشه نه بدکو مردم همه گشتیم چیکار زمشکه خریش زمشکه گفتم سمیچکا کی نمیدونم رفتم دشو کافه میگیرم گفتم بازیم میام در دوره چقدر دیلت از زمیره جان ایکلیا عجیب بود وقتا کروب دیگه باید چی بود گفتی زمیره را چی بود پاپای زمیره красивая рука красивая زمیره جان خوبه استمنا салон خوبی красивая امشب ساعتی خوب میبرد سونی یاد میکنه دیدسته مرا دیدستم تو نه چی جو شده کوفش گیری دیدستم شما را من او بار وقت کافش گیری طرف من شون در تلفن ندم کفته سامش گیجوشتی خدا نگهمونتون باشه کجام کتی خودم گپ زنید میگه این گپای کی را نخوندم قطع خودم گپ زدن گیره بین خودم خیلی من یکم تشد دستم خونده سم برسه ما کافه گرفت که جوشی گفتا کفتم با یپا یافتم شونه کلوچ سیاه جان با کنی سیاه جان خیلی اینا که همه تونه نگاه کدستم ازی چی به مده کلوچ نیست دادم تونه کلوچ وزی زرفشان هست دیگه اکای زرفشان حالا بچه خوزی دیسلایک میمونم دیسلایک نمون بشخی ندیدم تونه خیاز من این همچنین اومده ما مدینه سازی افجانی من عبدالله наша очень красивая друг это место спасибо جورا برابر فاصله کردی یازنا کو یازنا نمیجا کافش دستش خورده است اومده سای بر ببریم مدینه اپاجان کو گپ زنه میگه
از تمامی جدا نجا کودک هم خونه ده نمیدن کیده بیرون بود. این مرغوبت نگرفتیم جون ده خونه اگون چی نانه پیاز نگرفت ای ما خودم بکر نه این همیجه ده کافه خورده استم میگم نشانتون نمیگم خیلی دورگرش شده همیجه ده مکن میگم رو مایده کی جو میرن مدینه جان مرغوب یک را بینیم گشتم مردم سرعت گرفته سیانا و شاوشید ای از نه کافه خورده سیان بایه آه از نه فقط کافه میخوره نه این از این نشانات میگم مدینه پچه شما کهریم قیتشون دیونه کنی من گفتم که رنگ شوهر من بدین ای از نه ها ای هم سهر میخیزن کافه فقط با کافه همین هوا توزه برون زیبا جان هم مدینه همین جا ایستادگی می نکه خانده زن ولی منم وقتی کافه خودم نشده هستم شما سهر میخره نه؟ کافه را بسر در تیچه ساعت 21:20 نماز خفتن من خفتن خونه محل روی نمازتون نخونه در حق ما غریبه دعا کنین در نمازتون ما در ساعتی میخره تا سر خواب نمیکنه بدن مردم همه گشته بگو فکر سرعت گرفته سیانی مدینه شما رو شد قدی چه سلامتی مغز انشاءالله که دکانه جا مرا بگه ما نه ساز خدا را شکر از نه بیاین کافه بسیار نخورن آدم به خواب میکنن آخه خودش هم تا ساعت یک شب کار دکن یک شب خونه دمیه اوجا مختش دیگه کافه خریده باز خام نبرا گفته با فکرم تا بیرون کافه رو زده است من برات خواب میبره میکنم من کافه را نمیخوام اپشه نه از نمیبینم کافه را تماما نخورم چای هم نه آب جوش آمدگی این اگه چای و کبوتای چم کردیم چای خورمستیم آب رستم هم خیلی سوق یادم چون ما و 6 ساعتی دارم میخورم میرم چشم خواب زور خواب کنم ربا میگن کافه را بخری خواب نمیبره کن یعنی سلام خودم جواب نداده پخش بگن بچش یزمه کار ننالی آخه حتما کار ننالی آخه من همیجا نیم کار کردست سیان محل فرزن جان وعلیکم سلام چطور چخیر شما نفس انشالله که بخش دیر دیدم خیر خدا نگهبانتان باشد انشالله یاد کافه خورد سلام افجون نازن سازن و علیکم سلام دایره جان سازی سلامت کودک سازن
سیم لپجین راست مایل میخورم زحمت داره ایقا جای خوش رو در کجای این هم پارکو بر اومدیم دریا این هم پراگولکا نه شکرانه خدا رحمت بچه خدا ناز باشه این اوس اوه در جان خبر گیرین خیلی مایلش رفتم خدا حافظ хорошо прогулка rahmat бо биёен ҳоли прогулка давом дорад қадиефи ҳоли на ҳола ҳолавакои прогулка да биромаде нишон расам ҳама касая хабар гирен влоги нави ман مرغوچه ببینه نماز خونم مایلش برای نماز خونم نمیخواه کرده دکه از گونه چی خیلی هوای گرم هوا گرم که یک درست شد تلفن مای دست نداره اون غلطه با ассалому алейкум 25 лайк ва алейкум салом зезда хуш омадед кулуш додимтона раҳмат барои лайк дарё апа мехмон шавед салом сӯзен ҳама кас лайк амонда ва алейкум салом нигинаҷон сӯзи хоҳарҷон саломатит хуба ҳами ҷадди духтараки дига буда ва ё ки ҷо шуда намедонам софи қатӣ ки шафоат ном дошт дугонаш қатӣ будан ҳардушон нестам апаҷон ман шӯхӣ кардам ман биз намемонам шумода медонам шӯхӣ каде 26 лайк салом созен хубен ва алейкум салом соз худоро шукр хубмо уна усу нарафтем ҷигар уна усу ихе ба иҷа мерем инҷа бабара диде давлат сӯзи майла давлат тв мешам хай намиха мегардем ака ҷои барам намера рафтестем ташаккур апай дарё се нафар прогулка ми духтарам наёмад дарёҷон худам қати шавҳарам ҳардумон тоқа ина духтарако сурат гирифти сиёҳҷона духтарам гуфтем биёй хале намерама ай мактаб омадагӣ монда буд чӣ буд набиромадак мо худмо дикас мешавад ба шумо сӯзен фарзанду хубам духтарактон калон шудааст дилаш уже дарс кори хона дарсоз бо ҳами ахири сол айку пага тамом насиб иншолло китобоша ҳамаша ин баре меспорем ба ҳами яки синфи 5 хати хайрхуш насиб обайди семо вай меша синфи 6 мегзарад апаҷон шумо кати азна селфи кунем каде кунеда насиб оли мекунем ака селфи ҳардумон таҷони ягон хонаҳо чӣ накарда бошем бо язна
درای واه اینجا به اطلاع همه گشته چون هم بالا در رفت نه حدوه بخدا یازنا را زمین جر میکنه در دریا تلاش میکنه 26 جولای سلام علیکم و همه و علیکم سلام خوش آمدید راجع جان اپا جان بیمون باشین ویدیوی آخران ما را صبح مایلا میمونم سلام خوش آمدید زمین لسین سفرم نقل باشون بخون این عبدال رحمت سلام عدوش میمونم دریا خونه برم بعد وای میکنم تونم میمونم صبح رحمتی کلم سلامت بشه از با تلفنی سه عروض رفتسته بجان یکان تش یازنا تو گوری را کده خواهی از آن اجازه دادگی میگم یکان تا بیو نمیگه دفشو میگه نه دم بجای تا دختر رو بطر چشمش ریگو میکنه دختر فسانه کامل بینه و میگم چی ده نگاه کدست میگه میگه زیره نیمه فسه و نمیبینه باید دروغ میگه خیلی کنه میتکو مونده این خیلی گفتم اچکرا در چشم شد میگه دسته میکنی جای ندیدی نشتگی انکو اکا اشکرا نمیشه که خوشراک نیگم با همین پایانی پوچشم که سر میکنی نگاه کنی خیلی میگم دختره که فسانه که خوشراک بفراتم مایل اخی اجازه دادمشم میگه دفشه میگم ما او را نگاه نکده سنزنه این پسته میگه ما خیلی را نمیبینم میگه با اچکش هایف شبه یه چشمه مرا دیدستی ایتگی اچکی همونده که من میگم ها دیدستم تا گیجورا نگاه کدستی خیلی شکنه سوز بچه مرغابی ها قطی کفترام نیش چکه همونی سبا نویس دواتت من که زنگ زد باید فیلم رو در ایمو پارتی ها این همینجا گشتیست آه جمع خیلی پارتی ها میشه باشه چی؟ دینید شما را بسیار خوش رو میبینه اوه نگه تریا را یا والله هم فکر نمتا چشم نه میگه با وقتی بگیشه میگه تو من پشتا نگاه کن را چی نگاه میکنی بجان مال درمانی خدا باشه انشالله گهبان تا باشه بجانی کنم مال در جان خداوند گهبان باشه خیر با اگر یکی افیر نمره با یکی تو خورده بیو تریا خوش رو میبینی هوای توزه برآمده ما گفتیم کم تری سوسو بگردیم پراگولکا کده اومدیم ما رفتک چی اینجا بسیار سگو گشتیم و یه راهی اومدیم که همش سگ بچه
قرباقرة بين الأربعين جمعية شا كويا بربران شكرا جدا باش قرباقة أمادي دارتر سر بقلوم ياشا كان جيش كفا أوه بدأ أمشيك كان جاي أدري أو وجهها مبطلقنا بش نادرون لارا أو بدايجي مرغويرة بتنبشران أي خونه هیچی نیاوردیم که مرغوبی رو بتیم کم تا حتی بیا تبعتون نگرفتیم ببینید چقدر درخت فصل جگر لازم هم مرغوبی رو اتش بکنیم همجا به دور ببینید بده کوی فصل فيش مرغوبی اومدن سلام علیکم سلام نه کلشتون دادم خوش اومده استاشتون لایک اموندم دوستم رحمت برای ما فشیمانی سه رفته سیمس aynen cila böyle tedi geç bidi. O ana ucarayin ve da ucu tubzadaki. Zor gaşte seni ver bir hamaş tu. Diga çita gon çina giriftem şu. Semiçka ha fete biyak tabakını giriftem yomadi. Ca magazin sen de nazik. Xeyr sattı. Bazı şakalarım. Asal tahsil sezonu da istedim. İşlemleri de içi pardon da İran. Bir ma خدم pardon. Yani biz kamanı yastıklar için yakınız. Neresi? Morgalar aşın. İne.
Salam aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ve aleykum salam. Roma. Ha? Şey. Salam. Сломат он ашмо Söz dokunacağım. Rahmet. Tamam söz bu şey. Anlamış bak. Anlamış. Ne yine bir şey. Anlamış arkadaş bu da. сломат Ага. сломат. Anlamış akıt. آخه تلفن دا من نویسی به میگیرم که روسیش میکنم ما اگر توقری نویسم Sürekli rahmet barayla. Salam aleykum ve aleykum salam. Hadi cansız. Aç gel. Seni. Şey. Aleyküm selam. Şunu yaptıyı var. اون پروسه تلفن ایده من نویسی که وقتی باید میکنی بود حرفا رو چون چه خالی میکنه روسی منه چی میکنه Adamı böyle kafaya geldi. Abi daftar stajyeri. با قطی کفتر رو و یا نگاه جورش دکیم درامدیانش بهش بازی کسی زوری میکنم بهش یا کسا رفت Bugün kaftarı var ya. Biraz jenerasyon böyle çocuk var. Yani o da şey ya. Beş yıl sonra jurasyon var ya. Nasıl bir kesin. یا بیا جبران که خوش کنیم Nasıl ya? Çi göreyim canım. چی میاره؟ برای همه را؟ نه چونه یار میریم خونه میریم از ایست میگرده میخوام میریم بیا کوین ایره خطی برو میگی جا میبره میریم و ایره ها کدام یه تا دیسلایک مونده دیدی؟ İşte. نمیدونم Şey. چون؟ اگه میدونی کیه؟ Akbarat kadar. نه پروس یه تا دیسلایک مونده Bu cüger akbarat kadar. کی؟ Ne cüger akbarat kadar. هیچ کنه سم رفتم نمیشه بازی یک ویدیو دیگه هم دام یگان ویدیو هم دام نبود دیسلایک ویدیو دیگه هم دام 2 تا دیسلایک شده هست تو خورشید کنی درم یه بار برو ایسر درم ندارم و اوجه خون اونا تو قاو گرفتم خودم ده اوجه خموشک داشته پوچم خورد آدم ها یک در آمدن همه کسا و رفتن وقت نواز شما شد بفکر همه شما خانی کاش که نمی رفتم آمجای همه خموشک داشته پوچه ما گزیدن شرگیش ای سقطی میرم یا اینه ایجا ای سقطی
که زنگ زدی که بیا باشم مرغوبی همش همش مرغوبی اندر جون ای پیش مرغوبی برو من نیست نمیجا آب بوده کم مرغوبی همجا تو پشتی سلام آقا جانم خوش آمدین و علیکم سلام خوش آمدین اختر سازی در جان سلام سازی اپا ساز من شخ داره شکر احمد شما سازی خوبه سلام آقا جانم Алло, здравствуйте. Плохо слышно, сейчас минуточку. Я хотел бы узнать, а этот номер на другого человека был оформлен, а каким образом это оказался у вас? Понятно. Все. احمد اپا جان سازی ساز خالا کو خالا نجای کاش ما دایی جای در بیرون نمیگی آچام نجای کارش نصیب هشتم در پیش آچام میریم در اجدنی در آچام 55 ساله میشه با فکر بیو 54 یا 55 یعنی خیلی 55 گفتم پرسیدم شو روز نصیب همجا در با افیر میکنیم پیش آچام در همه کسد و درام همه میریم مرغوی رو میپریم توری هاوده اوه پا خالن نمیه نه آخه نوجه باز یه شب باید تلفنی شوهرم زنگ میزنه که برداره یا نه اگر برداره وای میکنه گپ میزنه دایمش زنگ میزنه بچم نمره کی بده دستی او؟ نمره کی بده گفتی دستی؟ Я номер дочь купить, что для компании. با این نمره کار نفرمی هم خیلی میکنم میگیرم دیگه کسانی فروشم گاب نیست یا پرنج داد میکنم خواهد زوره اولی گهشم کنم
ماهی گیری رفتستن چی؟ نه همینجا مرغابک رفتم نشان تیم تانه İşte geldi. Aa, işte geldi. Хомшака чия мегазе паданалаку чон он поем фромадем байн дарахто ва бо вайде метро алты фиада зинеги микли яраб хомшак бегаши хомшаку бисиш шо накарна تلفن شوهرم خواستم زنگ زنم و تلفن شوهرم خودش گپ زد خیلی تو دارش ما چه مایه بر زنگ زنم نایدم کوچم بگه وقتی کار برای میبرد تلفنشون این برداره وقتی اوقات تیار میکنه برای بچه‌ها و کار میانم مرا چی میکنه سلام علیکم و علیکم سلام دنیای سر خوش اومدین عزیز کلوچ میتیم تو چه ویشکش که جا ویشکش مداره ما نمیدونم ما خمیترو جورا نمیدونم گیجوی برام قچ شوهرم به دسته میبرم میوره مخدوم هم جورا نمیدونم رهوره آچم شونده و یعنی همون جایی که کار میکنه در یک شلوقن و نمیدونه چی میگنش رحمت برای لک نکلشتون دادم علیکم سلام دنیا خوش آمده دنیا را کلش دادم رفت چی سلام شاله گفتم آچم از وای بجوشون ایدم برامد سرپخوسکی رایونه چیه همون قشلاقشون بگیم دعوه پدمسکو یادم چمش جای خوش رو همین خیلی جاها پریروده دوست میدارم پریروده فصل خیلی گیر بگیر دیمی او رفتیم اسنوقتی گشتیم با اومدیم بگه کم ترکه بگیم پراگولکا کدستیم هوای توزه ده همه گشتیم مردم هم گیر بگیر او همه کودکا ایستوده ایستا کودکا ایستون مرغابی بشه ما دم یک کلوچ
شفا کلوش دادگیم تو نه گپ نیسته کسی همین در اومدن که سرازا کلوش دادم اینا یکی دم دادم مامچکا تیجه وای دم دادم خالا دور دور اوچم ولی اکو روزی هفتم نصیب کرده بشه شب ایکا شبارم بره شب بامشون دادارم همه کسامو میریم پیش اوچم با سحر همونجا دمیشیم نصیب کرده بشه سحر روز قتی یاردم میکنیم اوچم در سرخون سوس کردن یگون اوقات کردن در خودش تو قای کجا بعد با شاو میگردیم ساعت 11 شبی نهم میشه بعد خونه میم با سر شوارم کار میرم برام نصیب در پیش اوچم افیر میکنم نه کفتره کفی جامعشش تجمع شما عشان میدونی ها عشان نمیدونم ویدم هستم مدام عشان متر عاطفه ده کمتر ایقا خیلی بگه میری اما اتوبوسش رو بشین میبرد تو عشان فراتر با تاکسی بسی و خیلی تاکسی چیکپ جو مهمان داره چیکپ داره یگان جو مهمانی داره مهمانی پیش چه میریم نصیب کردم شد مامشکا خوش اومدی پیش اومدم نمیگریزه مورم خبر گیری خوش باشه دنیای صبر کانال شما دم فکر من هستم نمیدونم که میخوام باز نصیب بعد یه فیلم میدرم کانالتون خبر میگیرم اگر نباشم آبونتون میشه نمیپره پیش ایستادم ها نه ما سال زیاد شد دور از مادر جان ما خیلی همینجا دقیقتی چون من یک تا خواهرم در تاجیکستان یک 3 سال شد خواهرم بگیم ندیدم دیگه همینجا در خانگی دو درم کلنا بگیم دو درمو کلنا اوچم همینجا در من خیلی قد شوهرم و دخترم بگیم متر آلتوفیا میگین آخه پیشی اشان ده اوخه من اشان اوخه نرفتم نگشتم اونجا سوز نمیدونم من همین با کی کیرم سلام علیکم سلام باید رفتم قچه هر میریم تاکسی قطی میدریم خرید ما نمیکنیم میبرویم راست خونه من خیلی مجور خوش رو نمیدونم بخدو نمیگردم شما چند کودک دارین یک تا دخترچه دارم 2014 همون پیش اشان زندگی کده بودم نمیدونم آخه ما اونجا اما که یا میریم بگیم اما مگزیناش با میویم خیلی همه جوش همه نمیدونم گشتگی نیستم ناز خدا عمرکش دراز کند رحمت یک تا دخترچه دارم 5 میخونه دخترم 5 هم بود کدینه آخر سال شد مکتب هم بود کد نصیب پگه میبریم که تو هم مرا میسپاریم به همین صنفی 5 قطی خیر خوش بچرای دخترک در اومده که انگلیسی نمیدونم افیرا شونده میدونم دستگیری میکنن آدم های خوبم خیلی کلوش دادم شاید السلام علیکم و علیکم سلام دادم تو نکلوچ تیجه در روسیه
maşallah. Gauza esse telefon olha. Deixa. Mega mara nishonate. باز نفهمیدم که نشان دادم شونه Bine, avem și noi să iei, asta era یاز نفسم بوده کوپاچون شب ها یاز نه نمیمونه با نشانشتی چند مروتی نفهمه نشان دادم نمیفرشه گفتی چون که داماد چه فقط تعریف میکنه در پیش همه دامادی من رنگ امالی رمونه میگه گفتی گپای چون که رنگ امالی رمونه تو در میرم خونه میره اوسی میگرده نمیدونم زمه کشه چی بالا نشانتی ما میگه نمیفروشه خلاص بریم دیگه راست میریم سنی خونه میریم یا اسم میگردیم یا گفت باقی خونه همشکه abone شدم شما هم abone شوین دیگه دیگه در بسی یک دکو همانده میشم همانده میشم میگه کی؟ چه میفهمید که کسی گاز نیست نه زمانو گفتی سه برداشته Алло. اینجا دکه ماهی قبیسه هیچکی کپ زدستی من هیچ کمی abone نمیشم مایلی که abone نمیشم چه ماهی قبیسه مشکل میگه ماهی قبیسه
السلام علیکم. جانگا آمد من اللهم رحمت خوش آمدین. ویدیو رو چی منتج میکنی؟ نمیدونم دختر رو منتج میکنم ویدیو چی؟ همه تلفنی که افیر کردستم همه قطعی منتج میکنم نمیدونم با چی منتج میکنم. سلام علیشی دختر من هست درست برای چه خشوست رحمت آیله کچه سی و چهارم لایک رحمت برای لایک خوش آمدین آیشه جان. سلام علیکم. و علیکم سلام کلوش دادم تن جای شروع ها راگو که کلمه که میبرایم جای شروع سنی خونه میگه میریم خونه ما گفتیم خیلی بگردیم نمیگه همه هستم شما مده نیستین چی با کی میگه و علیکم سلام. Ховай, малечка, ховуш асо. Бефараши да ки ами ҳама бачаи бефараши حالیم راگول که ها خونه رفتیم اکنون میگم ما یک دیگه بگردیم میگم نه خونه میری نمون دسته دیگه قطعی جیانشون گازه دستین شهاره نخطه سازی خوبی بستان سازی انشاءالله که سازی رحمت افجانی اومی آیشه شما سازی تری هوا ای کجا میوی فقط خونک هوا شروع مدنه که شکرانه هوا مورم سازی آخه پرستم من سازو میگه کدام شدش نو ادمین که مسکوا ده متر آلتوفی نخواه جون چی خیلی شما میگه
ساز باشیده شده نفوتم خیلی کردم. ما پرنسکای دیم بکنم سوفیاده رفتن کی ما هم همه چیز زندگی میکنیم آچانشون در پرنسکای دو دارم جوارم قد جیانشون گاوز ایستی چی دکتری؟ نه پیشک خریدین؟ پیشکی سفید و که سگی سفید من نفهمیدم این مهمانی نصیف انشالله شما هم بیاید مهمانی طرفای ما ندیدی یا در جا میگم برو اومده من دوری پرگینه میریم استا خونه من پرگینی پرستاشون پرس صدامات نزدیک تایتون با نه نزدیک نیست اگه با مترو میره پیش ما دانستیو مترو قطع میره چی خیلی این مترو اون مترو همی هر جا میگرده به مترو خیلی با ماشود که افتوبسم خیلی نزدیک نیست چون چند استانسه بابا مترو قطعی عمر جون خوب فهمیدی کلگری نه داوای به اون اوشه من در قریب بوده فهمم روز من میرم خوب میرم روزی پاکا ساری کردم من میرم بر وقتی که دوم خیلی معلش سلام باسم چی نه؟ هر کجای باشین الله نگهبانتان باشد رحمت خداوند شما را نگهبان باشد اپا جنیشه کنی بیفتر جو چی میگه گوده؟ شما کجا ده نختک؟ بای پرستا شما کجا ده؟ چیکار چیکار زوره بای اون میشه ما کده روبلوف کده این گلا رو به نشل رو گیر باگی دیگه من کل خواستم که
کیه؟ سلام خیر بکر فهموندم هیچ جا نمیرم در 2 سال ماندگی مترو یک بار صدوات رفتم مترو چند بار رفتگی من خودم نمیدونم هیچ جورا نمیدونم همین شوهر میبره جای برای رنگ بگه کودکای مایدکی مایدو برای دست میگیره میبره میارم خیلی هیچ جورا من خودم نمیدونم راه ماما مخه ما مترو الکتریشکای خیلی چیزا بسیار گشتگیم بگیم ایسوسو لیکن خودم نمیتونم توقع یگون جو رفته همین جایی که زندگی میکنم همین جا را میرم مغازین ایسوسو میگردم دیگر رایون نمیتونم رفته بگیم 2 ماه ماموشی مترو رفتم چند نه رئیس محله رفتسته مرا نشونت میگه بجای یک نشانش دستم قطعی بچه های دادرش گازسته شهر اولمی شب نشود است نه ما در شب نیسته اولی بازی من ساعت بگم اندش مده 19:45 روزی اینجا در تابستان در قریب ساعت 10 در شام میشه که مسکو ده رئیسی محله ها ما هم خالیش بگم فقط رئیس محله بگم خشتمان بگم بچه من رئیس محله نمکدی نه نمیشه اتاها الله نمکش دوان بگیم درست سلام سازه مال نفتاد انشالله که نمک فرشت میری سلام مغز رحمت چخیل شما просто хта رحمت شناخته من نشناختم شما را راستی دمی افیرام دختم میامد هر شون دگونه بدن اما ندر اومدن همی افیر ده چند خشید منم افیر نکدم نام یک تش صوفی بده اوش وای نام داشت به فکرم شفاعت نام داشت چون نمیدونم هم خیلی بود به فکرم من چیه شما را اویلوی بوشن فرزند بگیرم تو نبا
معلفه جنوشه نصیب انشالله. صافی شرافت بود. ها بعد وای دوگانش کی بود؟ نامی کانالش وای بود به فکرم. چی بود؟ الحمدلله بود به فکرم وای نامی امو وایش اکاونتش. که امی آیشه الان نگه تون کنه فهمه مرسی شد کنه جو. بعد دوگانش چی نام داشت؟ خیلی کس دان صافی و بعد شرافت بود و مشکی بود و شفاعت بود. درسته فهمم. خنوق نیسته؟ درسته اوفا خنوق نیسته؟ آمین شما رو. شما تاش شفاعت یادی خدا نبود نمیدونم با فکرم هوایی بود هم خلیو بودنده نموشون بیا بگذارم یه برای همسه چش آشنا کی؟ چی؟ الو همون دختره کنه با فکرم یک تاش توی داشته در فاتحه بود. الو و یکی بکشای سر زن زایی که نمیشه در واتساپ در اومده واتساپ دوای زن زده بشه بازی رنگ تاجیکستان ها اون خواهد بچه تقوی من هم زندگی بگنم میگه رنگ تاجیکستان هواش بیا میکسم چی بانه آتش کیه میگه شفاعت بود توی همین خفته توی دارن نه؟ خازو او دوگانش چی هم داشت به؟ نمیدونم کیه آتش و خیلی میگه نمیدونم کیه آتش و درسته یزمن صافی بود دوگانش صافی شفاعت هم همینجا چی دادم فهمه کنسته باشی صلاة خدا را شکر magazine
ساز باشید یک تا دیسلایک شده است. دیدم بار وقت نمیدونم کی مونده چون ایهازی یه ویدیو دیگه هم ده 2 تا دیسلایک شده کی فرزانه با رحمت خیلی گم نداره که یه تنیمته خیلی دیسلایک هم شدنش ممکن که aeroporto gostar do mehmoni raftagan tamam. اپای دگونه الله نگه کنم رفتم پیش خواهر رفتین سلام بگین حتما افیر کنید بله پیش چون رفتم عبیزت این افیر میکنم گب میزنه رد خالا بعدت میخونه چی زنیتید شدگی ها برای هوا میگم خیلی بای پرستم مگه پای پرستم بوی خوب خیلی با بیو نخته آی نخته میگه اومده این همی کرستندر به شوکسه اومده مورا همی یک موده یک گوته که زمینیم تمیم Aí já tinha como eu disse, meio rasta mahkeme na usta rasta is mahkeme. همش تری باشه راست این خیلی شامات کم در کار فقط سنی بالا نیگه کدن در کار بو کم سنی پایین هم نیگه کدن در کار تری هم شبه اوخی شبیه پناهتون به خدا پناه اختم به خدا باشه در جان خداوند نگهبانتون باشه ما را من سنی خونه رفتی زیم استه را حکای سنی خونه مون بگیم لازم بینم خیلی شد همین روز افیری که در اومدم به چرا منجا در اومدم چند تا دیسلایک دیدم افیری هم در نه افیری هوی دادم قریب 4 تا دیسلایک شد تلفن هم میگیری ویدیو را میمونی پراموی کدام منجا کانالش بایکو بلوده تیجی دیسلایک من هست اپای دیگونه چرا یازم تو بوده طلب چی ده و به چرا خیلی جانش گذاره بخانه داره همه خونگیشون در قطیگاه میزنه هر هفته یک تایی بخانه داره بچه های دادرش قطیگاه زدیسته جانش حال دیدگی نیست باره ایسو مکتا میره جیانی کالونیش رفتگی نیست قریب 2010 اومدگی نمیدونم چند نه 11 2011 اومدگیش ولی نرفته تاجیکستان چوکا دست منشه هیچی میگم افیر اوای دام نه هوی داده بود 4 تا قریب دیسلایک مونده کی بدم افیر کدا بدم میرس کو میشه خیلی دیسلایکو اهمیت داره کنیست گفتی روما کفایه
پیشروی میشه خیلی برات. فهم. ايش هذيك ماشي. انا ما بعرفش نضرب بعض غامي دي سلاكه بخري معك زيخشي. فهمو ایروز افیر دم نخورید جمع چی؟ زن شوهر چی در کار افیر دم خیلی من در اومدم کمتر تماشا کردم بعد برو اومدم کار داشتم خیلی روزه که شوهرم در خونه باشم ما بگیم با تلفنم خانه مرسه که وازی پراگول که برو اومدیم بیرونده در دستم تلفن خونه ده تماما دیگه عیدی میامی تیار کنی ایره بیار او را بیار ای خلیک توزه که این خلی خوش با حالی از نه قطعی همه برداشت کم میزنه خیلی آدم کم وزیرت همه قطعی گام میزنه این دو روزی قطعی دودرش گام نزده با یا پو کفتیستم دودرش هیستوسو که جوشید گام نزده نداره که شایو فکر چند روز شید میگه زنگ نزده گیجو ده خانهشون تشویش شیدن هیورام هم همش همیجه دن یک تا در تاجیکستان اینه دودر شایفته که در همون جای کارش بوده تلفناشون همین برداره و خزنگ میزنه نی دست و پین بعد یه تشویش شیدن افیر دم نکی سلام علیکم و علیکم ساز خوبه ساز خدا را شکر همه ما بدم افیر ده خیلی ایستادم در افیر بعد برو اومدم یکی بهت زنگ زدی حسین آقاش نخدم مدیر جداد و نمیره گلاساوی چرا Gauza. Varam gauza. Varam kaçı gauza. Peki amca kvartira libosoş amca da znam bokuna gdzie rafta kurtini. Roz bokuna pramay başa mefus. میگیرم اوکی درست با خبر گیریم امورا میگم سیاز دکتر خواهشی دوست با او زنه گفتی همون خواهده که کنم او زنه گفتی میرم با بچه ها میپرسیم کشتی مفیدی قدم توشکه با همون بچه چقدر راموس که کسی ادمی که اپا یک چی میگم خفن نشنه که من لگب نیست خفن نمیشم چی بگه Maalesef zat bekleyin kan ik bina onze bier waar dat voor sap een pakket stabi hebben gedaan. Wat dat is die wordt. ما خبر نمیگیرین ما میگیرین افید بیمه نشیم کانال شما خواست میدرم با دیفیر خبرتون میگیرم خیلی میدرم کوی نمی کدام ویدیو میپرده بسیار آدم وای کدگیم کدام لپاتیست میکنم بگیم یک روز یک خیلی آدم 3-4 ویدیو میپرده بسیار ویدیوها میاد نمیبینیم شما با پایان میره مثلا شما یکی پرده هستن ویدیو پایان رفتگی نمیبینیم تون برایم خفه نشه خیلی من بعد یک میتونم چند ویدیو موندگی همش خبر میگیرم اگه میگیریم او آپ تک میریم با چی با ما رو خبر نمیگیریم ما خبر میگیریم باور کنه دلم موند ای
یوتیوب خیلی یوتیوب کارش خینده. این امروز باور کنه بجای ساعت یان پلیلیست موندم در کامپیوتر بچش شهرم در جای کارش موند نبرات بجای ساعت یا 10 ساعت گرفته. خینه کارش. من هم خیلی یکم نمیدونستم یوتیوب خیلی کردم هم خیلی آسانه کارش لیکن خین بوده. واسه اگه بسش کنم میگم چند قبل آخر از خود کردم برای همون دیگه وای کردیم 10 روز یک ویدیو پرتایم بینی چند میگیره ویدیو تون عبیزتی امروز میبینم ثوابش سبتون میمونم. خیلی کار یوتیوب خیلی چیکار میکنم دیگه اکاز پرتو میگون уже من چند قسم دایر از خود کردم قریب تا 10,000 من از خود کردم подписчик خریدم و реклама خریدم همه این کنکورس رو اشتراک کردم برای هوا که گفتم نپرتم دوام دادن خیلی توکل به خدا چیز شیدگیش که کی پیش روه امروز من просмотрю سوسته من نمیدونم اپتک جگر خدمت رو میگیری آنجا من دهن دردم استم так میگم 8 یا 10 روز 10 یک ویدیو میپرتم ما ها میبینم ویدیوتون عزیزتون آخه هم 8 10 روز نمیدونم میپرتین شما پروسه دیگر آدمایی که هستن یا خیلیش تست میپرته بعد ما میگم که هر دو میده پاتیس کردیم اونمو زنگولش منگولش قتی همش میوه انا میخید یک میخزم روی ویدیو سحر میبینیم که قریب 200 تا 250 تا هم خیلی اومدگیه بگیم SMS او داملینیه چه همتری اوسپه نگیم میدونم وایش هم پایون میره کدام یکم پس اگه هم بالاها را میبینم تمام دیگه اوسشون هم میبینم نمیدونم گیجش نم خیلی پایون میره ده او قدر دستگیری نمیکنه مورو میکنم دستگیری عویزیتی دنمی روز از خونه برم با تلفن ما همی سیته همش یه اکاونت با باید تلفن باید میکنم میدونم ویدیوتون خبر میدونم سوابش سالمونم تو از خونه در قریب رسیده بودیم با اپتک درآمدنی بودیم بخواه گذاشتیم رفتیم پیش اپتک کوز میدونیم وای میکنیم میگیریم وای منو دورو گرفتیم دورو را میگیریم به خونه رفتیم میدونم زیتون سلام و علیکم سلام نه کلوشتون دادم بگیریم کلوچه خوش آمده من جمعستم جگر بود رو بگردنه ندارم مدری مغازین بود اینجا دمستم بود رو با تسکری سازن پیدگونه ساز خدا را شکر رحمت شما سازن خوبه طرفه کی باشه یک لایک همون دین یک طرفه همی 37 زیاد نشه لپه ها نه پاپوگایم یک بار دیگه دادن شب خودش تمام یا برا بگی شوشتن خوشکده خیلی گرفتیم دینه سلام از نامی نختک دیچی و علیکم سلام بازی خونه هم میریم کم ترک دیگر خونهمون باید دورمون نیاد ما برامده با اپتک درآمدازی میگیره دورو رو باید بریم یه فرش می پیاده و قرار رفتیم اومدیم
بخدا دختری خلا نیستی چی با دختر شو چی داکه خاله گفتسته دختری خلایم خیلی اوچام اکر اوچام دیگه هایده به حد زمانی شستری زنده دیلیو همه طرفه اوچام زنه کی زوره اوچام اخدو من ازش میبینه کم بیره Просто тебя за эту жизнь съедает бытовуха. نصیب روزی هشتم بریم سحر قطعی همونجا دهیم بعد افیر میکنیم گاو میزنیم خلا زور گاب میتیختت مزد نیست کجا رفتی سینفا جان هیچو اومدیم کم تا پراگولکا رفته بودیم ای پراگولکا گشتیم به خونه باز یک تک درما شوارم دورو میگیریم و میریم خونه و جرای خونه دای نرسیدیم من همجا نگهش دارم خالا زوره اخ میدونم و چه میگم کو زنه که شوخای زنده دیلای و یکم ما یکم تماسینی و چم رفته یک تا دو درم شستری هم خسنی و چم رفته یک گب دونی و دیلیو و هم خلیو دیگرامون نه شاید شوخی میکنه تم میبونه که به مهری چی با به مهرم خیلی دیر افیر میکنم خب شو نمیفرام خیلی افیر کنی با امروز بیرون بر اومده در دوری خونه هم خیلی افیر خلای هم نیست فقط هم دوری خونه ده با هم نگاه میکنه اگان جا بریم بعد افیر کنیم تا باید چا بر اومده یا که افیر کردیم نمیفرام افیر کنی روز شا بگم اول نفتیم تیز افیر مویشه هر روز افیر میکنم روزی نمیفرام که افیر میکنی افیر نصیب که همی قطعی با که پیشو چند بریم هشتم ده نصیب کده باشه افیر میکنم کانال قطعی هم آبونه شدم تا رحمتی کلان دو در جان ندم نصیب روزی هشتم تا بگه تا ساعت 12 شب 11 شب در پیشو چمی او افیر دهنه که اون غلطی در دهنی هر مشتک خیلی مهم فرق بعد افیر میکنم در پیش آچان باید نخونه نختک خاله چی گفته شدی دیده آچان گفتم پرسیده سایت همون شما را گفتم میگه کی گفتم همون افیر ده بچه بوده گفتم همه نختک و میگه کی و ایوی چیکو کدم همه را دالید کدم چو کدم ها چی قیدم نمیدونم چیزی را قیدم هم مودالیش یه وقتش دالید کدم مودالید کدم نمیدونم مودالید کدم فکرم برام انتظار میشم افیرتون پیشی مادرتون ده مالش افجان یایشه میکنم و چمام قزانه که زورای بختو زنه که شوخ دیلیو باید نمود بای میخونه که ولی برام افیر کنم نیست رویش کردی آخه که جور اجی قیدم که او خورسادم دهنه که او مام غلطی چی گپشی نمیدونم دستون ده بوله ای وش دکم خالیش دک چی میکنه وای با میشه با مدرایو که محکم شد چیکار شد من خیلی
خوردن نمیرسه. میاموزی معلش کی جای راجع خودمون به چراغ چیکو کد مال بومگه که این برخص کدگه به فکر بخدا کی نمیدونم کی جای راجع خودم هم خشید کس بکن اوکی منم خیلی آدم اول نصیب برم روزی 8 افیر میکنم گاو میزنه قطعی چند زنه که زورایی بخیر 54 سال نه 55 ساله میشه چند نکیم یوش میتوه ویدش زنه که وای اکی خب بگم عذاب کشتگه بچرا و چه من در زندگیم چند سال در مسکو کار کده گشتگه تو حوزی کار میکنم نکیم سین سالش یوش میتوه ویدی روش هم خیلی فسانی خیلی توز زیخش روه اپا کانال یک طرف را یک طرف کو خو یکی جاش اجا قدم هم خالشید بخدو خدا شیری نره ارزا تلفن دی نبود با فکرم گاو زدم هم قبای خونده بود که تلفن امونده اورا کده بای خونده سه کاروش کیسه اللهم هیده دراز گردونه سری فرزنده و رحمت عایشه جانتن امی عایشه با خوش آمدی خوش باشی میگه خیر کدوم با اومده ساز کده اومده باز خونه بکنی زره تلفن یاد اینجا زره دار تلفن خونه برام میسر افیرم اگر قطعی اوچمه که گاو میزنم شبونه میدونم میرم به زوگ میکنم کم ترازی بو شاور ما بیرون رفتیم یگان چی بگه تیار میکنم میده و ها یگان کراکم میکنم تلفن به زوگ کدام میمونم با میدرم گاو میزنم قطعی لیکن افیری ولی هیچ کس نیست نمیفهم افیر کنم چی با همه افیر مرا هیچ کنم کوی نمیاد اومدن با هم رفتن یا تنیم تن خلیه آدم بسیار نیست چی با بلاکی روید کدی یا طرف از بلاکی روید نکردم که جای رجا قدم اینه اپا اوشم یکی 300 چه همتری روی کدی با بعد این قطع ساز میشوه میتونه از با بدروی میشوه چون اینجا شجع قدم هم خشید او خورسادن با خلاش کنم دهنکش غلطی با دست مایس کردم چی کار میکنم دستم کنم چی کار میکنم که هم خیلی قدم باید دست نگه نکردم روی تلفن هم خشید همین ویدیو ها دگیوش داری چهار ساعت دارم چی با بعد یگان چی نمونده باز کبرم فرادم دارم نچ که اصلا من او بگید پاک شد دهنک شغال کنم من دستیم باز من ادا اوجا ما شاید راست بگی یه راست کام دوز مخی خیلی باز خیلی اوجا میرم مالی برا چیگر امی اویش که افیر میکنی مامیو های بی هوا گوپا او پاپگای داقود بیتیم باید دستم کامونم شه برای پاپگای عقود گرفتم از دستم کامونم نمیدونم اکو با کار که بکار شوم از ساعتی 8 اصوص سوید ارزان
کاهو پاپوگای آماده کاهو پاپوگای مغز میبینی پاپوگای نسته دیجا دفش کم پیش متر ده اپتیک کالونه که همونجا نایوه جور نمیاد این ایدری بیرن ده اپتیک های نبودک نبود کجا دام یاد شسته نشسته یاد شسته کدومش تیفتی هم 700 سمشه او هفتاد بو میگه که دیگه خیلی شه دیگه خیلیش نمیشه نمیشه این مینوی بوشن چند دیگه هم durmadı bas kısan ceda سکس استاذ بریم خانه کلید معایم کار سر کردن کار کردن خانه بگونه رحمت همینجا ده میجا به گناه نیست کسی فهمیده چی به کار سر کردن آدم را پرشه همهش کی مردک اومدک بودم پیشواز بگیره میشه مالی برای خیلی بدروی این من چی میکنم با گام میزنم من مالی خونه میرم افیره به زوگ میکنم ایستوسی اگان ایستادم بیا کارم کم میکنم بابا بگیرم تلفن دستم evet برم میدونم دکانه جان نوشکشان شوی را خوی قطعی هم خیلی کارشون سر میکنن و میکنن نغمهشون بسیاره هر روز یه نغمه میبرن باور کاگر هوای دمگیره هوا هوای ساعت خویزه مثل نام بگیریم
و علیکم سلام، خوش آمدین. رحمت برای لایک. ما سوز خدا را شکر. رحمت شما سوزن خوبین؟ برا کو تلفن برو اوجا برو جای کستن شون دسته زميرة. برو مدي Беру манту, птичка, теперь там что-то из покапку. أخي فيلم давай شو وجا بدرون صار غلاي از يوفون يوا ayağına ya kaske amca iyi suda kapıdan raf kasibet
Salom hammaga. Va alaykum salom. Xush kelibsiz. Vaqt bo'lsin do'stim. Rahmat. Sizmi, yaxshimi?
سلام همه کسا دخترها سازین خوبین انشالله. و علیکم سلام خوش آمدین زورت خان. از کلشتون میتیم همه رفتگی یعنی چی کنیست دخترها را. چلی دویم لایک سلام علیکم همه کسا. و علیکم سلام خوش آمدین. مایده بیدر مسکو. تلفن کنه چی میگه. رحمت برای لایک. سلام خوش آمدین. ابونه شوین ابونه تان میشم دخترها. سوز خدا را شکر رحمت. بریم بر اومدگی بدیم کم در پراگرام کردیم افیر کردم خانه حاضر اومدیم که خانه در اومدیم گفتم میبینه و افیر بزرگ کنم خیمانم کمتر سوسون کارم کنم که با دیدم مدام در اومده نویسیسی هم گفت زده استم شوهرم خدنای بودن بر اومدیم کمتر پراگرام کردیم از خانه در اومدیم که با پاگه برای کار رفتن یا همه چی تیاری کردن در کلی بوس و اوتی کنی و هم خیلی در بالکن بر اومدیم شدیم شوهرم خونه در کنه تمام شد رو این هوای بیرون خیلی و خیلی شب نشده روز برکش سلامت باشین رحمت شما رو سلامت باشین آقا چند خبر افیر نمیکردم خیلی افیر هم دری خونه توری یا جای چی نیست که بیرون برو مدتم هوای در جای فسانه و خگشتیم بگیم پراگولکا هوای آو
همجوده افیر کردیم که خونه آمدیم گفتیم خیلی یکون ساعت بیسته برای با ساعت دادنده با همین افیر رو وای میمونم پلیلیست وای میمونی میگن که ساعت نقض میتی افیر رو همین روز بجای ساعت بتیه نبرات گرفت 10 ساعت
میشگان شکر نزد دیگه چیکار کردم کجا شدم نه اما آمدم گلاسوی روی کدیان همونجا شتیان سوزی چیکار کردی مرا پرسیدن گفتم ماده بریم بدم نه در اومدیم خونه سوزن شیشتیان ها خانه خودش رفته خونه خودش رفته بود اوجا استودنی بود یه قشور نه قشور رفته خود چون کدام اول پخته همینجا داشتم قامو بلوگار کردم شو کدام قلعه موندو کمیتر نوشتم او یک بار در افیر بای خوندی هم جردن کو ها ما پرسیدم این افیرت به او خاله معنی نداره خاله شری نرایده میگه او میگه نمره خاله را بتیم ما گفتم مال خاله را پرسم به نصیب گفتم هشتم تا برم افیر میکنم مایله گفته بتنشو که هم دختره که نمیدونم می کدومش بود نختگ نامش نیسته دختره بچه ای نمیدونم با دختره گرفت در تاجیکستان رسی و تویش بوده بعد یه هفته وای شو خدگی نبود نه و دخترک بوده فاتحه ده بود چای دختره کدومی نمیگی آج گفتی چنی دیگه آیا یا دیگه یا ده افیر بودن که همو اگه عادی شما نزدی سوزن شمسه بونو هم اساس تا اینجا خدا را شکر هم اساسا تو فاسون کده کمپیر بگو مگازین رفته دیم برده برای همون خدا تا شروع کده بار آوردیم نه همرا لینچاکی پیچاکی چی نبوده خود چند روشید دفتر قیمی چیزا رو آوردیم بخوان کچکا و پیاز گوشت زور فتیر بگی بلای کچه نخته دکنه اوقات بانتون اوقات نکیه آمدم در رو گوشت باید رو میده کنه همین باید میده رو خیلی بیان کنه یا میده کنه خود باشم اکتان پس رو میره این فتیره میزی نکتگی من با خدوم گوشت میده آل بخرافه بگم باید میده چیزه ریزه میکنه باشم بگیرم شو این باید بلویم بخطو دینه نه همشه بیرون بازم نشمه برون نفتی بچه هم من ناکدگی همشه با سارا جان خواهد من خود یه رو بردارو بزن بزن جنیم ماله مرا می سوسونه جمع کنم آمدیم روی خونه را خوبه تمام ماله خواه زنگ بزن که جان ارزو جون اخی ساعتش قد میمونی من شو کردم همین لینده بودگی را میسو سلامت ساعت 10 شب یک میمونی تو از 8 طرف مثلا تو چقدر که ویدیوش رفت از 10 شب تو 8 طرف 8 اوزی میسو فرزانه روز نوبتی کسی باشه در گروه پرتیان بعد منم چی که هی بگو ما موضوع که جزشون در خونه که چیه با فکر اسپید نکن خیلی که اسپید کردم در اومدم خودم میگیرم باید جا بیسی قاسای میشه که اگه همشته نرا میگم سیلکه که میمونن این روز پلیلیست ما ولی شما را نیمش موندگی بود نشته بایتون پلیلیستتون کم تر دیگه هم در 15 تا دیگه بازی میمونم با تلفن رفتم میگیرم
شو اومدی با اومدی پس دوام شما اینجا بیست تلفن بعد قطعه چون گم بیسن شدم که بر تست داده ما آمدم کمتر کار بولم کردم بازم پس دورمشون دیگه بگیم بیکار تو پگه سهره با قطعه چون گم بیسن تلفن زره داره جو ده زره نمیخواستم بیسن قطعه چون گم Como é que é, Joe? Zama desse? Que? Tá de cima.
Şimdi küçük bakalım vereyim. Bu arkadaşlar burada. Bırakmam bir şey kapıda ben çöpü. Telefon olabilir ki. Bence. Bir de hesap yavaş da ekip bakmış başına. Ya da bakıyorum da suçu yapayım canım istiyorum hiç bakıyorsun. Koruma but kalemi troszkę małdziu dał sunacağım kalem hiç kanesku malum ama bırak fikrim. Muniz telefonla bir kum. Sorun olmadı. Sos kadı olmadı. Munisa telefonla bir can. Muniz. Telefonla bir vereceğim. Bir can tezke telefonlara takı yazım eteyim tabi da. Telefon alacağım. Ben telefonda da takı koyacağım. Yarız bu telefonu hiç kalmadı.
45 لايك. صالون في فكرة ده صالون تسد Burada az paga میمونن گفتن. فهمم. رفت کسی بود. بس جانك ما Ana, تختلي شلويكي بوشا كيشوليا مايا بريفيت كاجي بريفيت وای چقدر خوشلو واقعا ما دیستا کشکا رفت نه ممکن کشکا را میشون تیمونیست بخیل کدیسته داجه کشکاش دا بخیل کدیسته مونیز یا نمونده گرسه کی هیچی گپ نیسته جون هیچ کنیست که طرف بینه
4 saat. من نفهمیدم چه خیلی نشان داشته. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا بله دادا چی میگه؟ مغنيك لا تتذكر سلام چی هست میگه؟ هسته تدرير مش كفى ساكي للشي نه نداره چی ده؟ گپ زدن که جانم خیلی هیچی گپ نداره هیچ که گپ تره گوش نکرسته یکان آدم نیسته افیری یک آدم نده افیری 12 کس کردیم بدریم که چه؟ گرمی کشه و همیشه کار کردم کدام است یک مدره میبره دست بیدر شد منیست نکو خالی چی میگه یک دفتر سبشه نوشته سلام علیکم بچه خسته نباشین یا اونجا سلام بگی باش بیوی نمیشه بگو بر بوش بر اومده مثل سوزه بگو نمیشه بگویده buyurun beyler fazla kal. Boş bulunmadı. نکو خبه سلام علیکم بهترین دکانه جان برگیرین
Alo. چی نمیجه ده شیشتم نکم نیست خالی این نمیجه شیشتر مرا چقدیسته چه خویسته هیچ ساز مخوری چی می چقدر چیکار کردی تو چه؟ سمیش که خور رسی خوشتا کش نیروز بچه ها اوقات دادی؟ اوقات بچه ها را دادم آمدم وای مونیسا ها مونیسا اوخی آه منم بابوشکا تو چه بابوشکا دا بودی؟ همراه میگو این روز مگازی رفتم شکلاتت خریدم با اومدن پا آنه سپاسی یه شکلات گفتی تمام چکا کنه سندیده؟ شیشتیم همیجه من بچه ها اوقات برشون خودم خزم برم پستاشون بشون من پس دوما شوشتم نه من کارو کردم جشتم اومدم اوجه خونه را رفتم شکیدم همه را پس دو را شوشتم بالا استالا را تازه کردم با قوقاتای ماندگی بود گر کردم خودم میخرم پستاشم میام پس دوی شوشتگی را قوقاتای ماندگی را گرم کردم با قیقشی را پرزون دادم اگر باید خشوه که میرم گجا همون جای دیگری اوجه گرفتی بیا ولی این گفته خیلی را بیا رفتک نیفتش بعد مغازه رفته آمدن دیشی سر برا بیا بیا بگه میرم خیصوص مرا چون قدیگه اونا زده چی حال داره؟ سر مراد قطعی قدر زده میشم کرده اول پروشانه زدم سوزانه زنش گفته ثبت که چی یکم اگر ماشین اگر تا وقت ماشین یکم کسا میگیریم یه روزه میریم چون خیلی کنم وقت شده بام کسی تخیلشی بیلتهش کن نه تا زونش کشتولی привет гостя привет красавица Как дела? хорошо Что делаешь? гуляем Здорово. میریم تماشا میکنیم جای بچه‌مشون پس پسک داره که جای خورشک میخورد بله میاریم میگیریم رفتنده کام بگلوس ما روی مندارم فرزون بطول بخر بله من نصیب انشالله یک روزی همی هفتم دا برم بخرم بیارم روزی هشتم سر میکنم پنبشه میپزم تیار رو چیزا دا میگیرم سلات سبزگی کنم میگم یا چی ده روزی هشتم بعد سهر شما دا همیجا باشه نه روز ششم اگه نه روز ششم آخه باید ما برم خرید کنم و بپزم ایودم برو اومدن با سلات سبزگی کنم میگم دا یگان چی یگان کارسونچه دا سلات هم کارسونچه های سبزه که دواره گیده سلات سبزگی کنم روزی هفتم خدا نسکه شما را حالدین میگم مراد میگیره که سهر همجا برسه این همی فرزون هم تا گو شو ای کور میام بریم یا برم اما ای کور اومدنم ده سر از تیار باشته گفت ماشین بیای بگیره برم اونه که سهر قطعی ده همون جا باشین تو میره میگه خودش سهر میشه دست آخرین ساخنه تیار میکنه ششه که فرزون میپز آخی میپزه آخ بنا میپزه خیلی باید پزم بنا پزم میپزه که مرینا این تیارشم بخرم سازی پرسم شب برم پیشش من نکه چه خانه شد ما خیلی خیلی این چه خانه شد پرسم باز میام رو بدنم کنیم
خواهد دوشو با اومدی زنگ بزنه کنی. نه خواهد. نه برو. بس بخزی. آخه قباسش که ثواب و دنیا رو میگی. چون که هیچ کن برای تلفن کده سی تلفن تا نمیگیری جون کن چند که زریعه داره اولی منو که اولی جونو مال играни надо тебе что? Зачем тебе игра? А зачем тебе эфир? Потому что эфир. Эфир мне Мне не тоже надо. потому что мне игра надо. سلام ادمینka. و علیکم سلام خوش آمده. و این افیر شما را 5 ساعت چیده ها 5 ساعت چید افیر بر وقت ما کدگید ما همی دیر افیر میکنم و بعد دور بعد روز میره و افیر ای ساعتی چند بود 6 بود یکی نمیدونم چند بار برامدیم جون پاکوکا منیست افیر رفته سه نصیب پیش خور رفتن میکشم افیره من افیر دور بعد روز میکنم 1 ساعت نیم ساعت نمیکنم یا افیر میکنم چند ساعت میشوم در اومده و لایک نمونده بر اومده رفته چیه؟ سوس کو میگه Опять Саша покажи. Что некогда мама بکن آما بکن کارو ما کردم کمتر کارو برو را کردم و بیگه بود ما فیر کردم پراگولکا بر اومدیم در بیرونو کمتر گشتیم پرکوده بعد خونه اومدم با تلفن موندم به زوگ ایستادک با کارو برو ما کردم اکه با بکار نصیب کرده باشه با تو سحره بکار سحری بموندگی کار تلفن ها چی که وزیر چند قدگه میزنی چی کودکا نه از نمولای روز بخدنای بودن قطعی همون برامده بودن پراگولکا دخترم نرفت خونه ده بود بداره دخترم و خونه داشته گل من کخونی برامدم ده کخونی همجا داشتم نگه دارم کویگون کس بیا گب زنم قطعیش چند کس آمد و فکرم تلفن به زوگ بود رفتن بعد نه آوازی ما وای کردم بگیم زوگش گیرم کردم کخونی آمدم بهترین رحمت خونه دا просто تلویزر موندگی تم شد رم آواز بلنده آواز تلویزر برای همون کخونی دا آمدم شد حدیثه تیوی لایک نمونده ها حدیثه تیوی باشکه شما گراجدانی نه من گراجدانی نیستم شوهرم گراجدانی نه همینجا زکس کدگیمو نه اولی اکه داوداو کدستمه اولی داکومنتی ما کشمشه نمیدونم نشه با فکرم توجیکستان میرم FMS رفتیم برای اوزی همه میگن میگراسیون که پردیلید میکنن میتین چیکو میکنن نمیدونم رفتم و من 2013 اومدگی بودم ای توجیکستان
با پاسپورت توجیکی موندم رحمت با پاسپورت توجیکی اومدگی ما مسکو برای که او وقت زگران نبود به توجیکی می اومدی بعد اومدن بعد قانون برومد گفتن که پاسپورتی زگران بگیرین بعدم از وای گرفتم زگران گرفتم این مسکو داو خودم گرانیتا نگذاشتم و آدمو میبرن هم خیلی همو دادم پاسپورت ما گرانیتا گذاروندن میگراسیون که خیلی آوردن رجیستراسیا کردم بگیم تا همی وقت ما هم خیلی کده گشتم خودم نگذاشتم یکم بار گرانیتا بعد از وای رفتیم فیمیس درآمدیم گفتیم که اگه رجیستراسیا و هم خیلی بدی کارانتین نمیشید که اینجا رفته همه چیزا را بکنی گفتیم دودار مینو هم کدن و یو خیلی میگذاشتن گرانیتا بعد ناو اومدگی بودن اونجا رفتم و پراورید کرد پاسپورت گفت نمیشه این پاسپورت همش پچتای فرشیویه یک راه داری فقط گرانیتا وطنت میره توجیکستان میره 3 ماه میستی همجا ده بعد مسکو میای 90 روز داده بعد رفتم پاسپورت داد پاسپورت رفتم پاسپورت سپردگیم زگران زگران سپردگیم اوزی زگران پاسپورتم تیار شد نصیب کرده باشه روزی 3 число ده پاسپورتم تیار میشه زگران بعد نمیدونم که گرانیتو توجیکستان میرم یکی همجا دولی آدم افتگی حال میکنم اکو اوجا برام چی کب میشوه پشکه بدی 15 ایون سخرا رید میرفه احتیاط کنین ها کم خیلی گفته سیا نمیدونم ولی وای ما سیم ده بگیریم باید همون جایی که بگیم شوهرم پاسپورت گرفت اکو زاکس داریم ما بگیم همونجا گفته سایی که بیاین همجا یک شناسش حال میکنه میگه اگر بریم هوای نتونه کده دیگر راه ندارم با فکرم توجیکستان روی میکنم من توجیکستان میرم 3 ماه میستم اگر با ثبوتونم اومده نمیدونم که نصیب چیزی باشه برای که ما 2013 اومدگی ما بر اومدگی نیستم این مسکو یکم بار زگرانی ناو اکا گرفتستم تازه کنی رویم و تنبوف داکومنتش کدگی شوهرم تنبوف میریم نصیب کده باشه بعدی 8 بالی 8 ده درجه اوجا میریم با درست کار میرم بعدی کارم خیلی کار چی نمیدونم چی که میشه ما اومدم کاری ما آمدم کاری شما را حل کردن چه خیل نفهمیدم ما آمدم در آمدم کاری شما را حل کردن گیجا آمده در آمده من نفهمیدم ما آدم دارم کار شما رو حل میکنم گیجا دار آدم خیلی واسه همی اکو وعده من کدگن کنی همجا رویم باید چی میکنم افتی سکی من حل میکنم نه میگم که اونم هست سکی کردنه شما رو حل کنه فهمیدم چی دا گیجا هم میجه ده مسکو ده یک کدوم تیراتوریه چانسم دا میکنم بعد تو قمه دا فرشیوی نم باشه که ما باید میگراسیون که همون چیزی که میتین از دو دستیان آدم دادو داری ما اومد ای توجیکستان میگراسیون کشا گم کده بود ای همون بازای دنیا یک جای کفتن میگراسیون کشا یفته دودن ایده ای فیمیست میگراسیون کشا یفتن رجیستراسیا کردن اتپچات کردن همه با قاعده و قانونش کرد اما را میخوام که خیلی با قاعده و قانون کنم که من مثل گراجنانس و دا سپوریده تونم برای همون واسه همون تنبوف دا گفته سکی همون آدمی که مثل کمتر شوهرم در راه نشون داده بودن برای داکومنتشون هوای گفته سکی همون زنه که بیو ما کارتونه حالا نه تازه ای 50,000 گفته سن یا 5,000 ما خیلی چیزاشو صرف هم نمیرم روز شبون
5,000 روشه یا 5 تا کنه یا 50,000 روشه از نتیم 5 ما قنای فهمده خیلی سری سود مکتب عروس چی بگم سوز خوندگی نیست من میگراتیون که نه توزه میگراتیون که 5,000 با فکر مفته 5,000 آخه پاسپورت ما کشای چی ما فیمیست کار میکنم ایو ما فیمیست در اومدم نمیشه میگه از یک پاسگرانی ناو گرفتیستم ما توزه سیم دا میگیرم شه خیلی کنم میراشا بنویسین شوهرم دا تیم گپ زنه قدشون ای دستشون بیا اگر بکنن مال آخه ما روزیم نه شوام بابا چند گرانیسی های دیگه گفتیم تاجیکستان نه همی جو بگذارم که گرانیسی های جرم میگن نمیتین میگراتیون کازی مثال نه ارمینیا بلاروس یا بوکی هوی همی ترسیا میگن محکمه همی جو ده اونجایی که تاجیکستان هرم میگم تاجیکستان ازی ما تاجیکستان هم کمش ده ولی قریب 4,000 سوم کنه یک شناسی ما گرفت خیلی نمیره شرایی کنین که زنگ زنه گب زنم کنه خیلی شا برم بکنم هم دوخی ما ده فقط هم میگراتیون که در کره خیلی رگیستراتش میکنم نمیم چسکوی شناس شوهر من میکنم رگیستراتش هم بکنم مایلمو توزه میگراتیون که باشه شید همون نمیره شکو نویسی اگه نویسی سکرین شات کنم بعد با فراتون در آبدالیتش کنی باید تلفن دخترم چه خیلی از تلفن خمم میارم به من میگه تیم شوهرم قچی اونگاه بزنم مسلیت کنن شیدنی باشه خیلی برم همی جدم ما تنبوف بردن شوهرم تقوی ما اکو چند سال بگیم قریب 25 سال ده مسکو گشتک تاجیکستان رفتک نیست همجه خیلی زنی روسی دورا دختر دورا داکومنتی گرجدنسا نداشت بعد اومد همین پاسپورت سایک تسگران گرفت رفت همو فیمیست باید و کیانشا میگراتیون که از گرجدنسا سپرگه چریز دخترش با اومدم چی گپ اینا خوش آمده باشه هیچی نمجشتیم ای برای داکومنت گپ رفتسته دا پیتر میشوه ای همه آدم شما دا پیتر نیو مسکوا دا پیتر بو بچه پیتر ها یک جو میمون ها رفته نیست خیلی هزی کتام با فرام نشوه با چون آن وقتش دا ما نکن مولی با میکنی با باینده کرانتین شید بگیم همه کرم و مور شوارم کور نکدم ما دا خونه پلی بدگیره بگیم دا همی کرانتین کوارتیره دادیم خوردن بعدی کرانتین با کور کدیم مثل کانتر قرض داشتیم قرض خواه دادیم و که دایدیم داکومنت میشیم گفتیم که خیلی قانون برامده گرانی سوروست جو رفته نشید برین نشید بعد آخه بچه خیلی ده حلقه میشیم میگراتیون قیمه سنیه 2.5 سال پیش اومدگی بودن که جو کار میکردی ادمین ما هیچ جو کار نمیکن ما همی سالی که اومدم خونشینم ما سال یکم اومدم با پاسپورت تاجیکی 2013 ای همو اومدگی ما یکان جا نبرانم زگران ای همی جا گرفتم ای مسکوا پاسپورت تاجیکستان بعدن بایم زگران ما خودم گرانیتا نگذاشتم و آدمو گذاروندن بعد من فیمیز رفتم که این هم ما پاسپورت به چطوری فرشیویه او آدمایی که پاسپورت را میگذارن و همش دروغ گفت وای نیسته کاروچی نستیش نیست گفت میگراتیون کدام همه چیزو بعدی کرانتین با ما نکردم دیگه ریکیست همه جا روز بود حدیثه چیوی شما دا پیتر اینو مسکوا دایی رفته چی همه تونجا یا نیش آدم را نشون میده میگه هیچ که نیسته
حاضر پول میدی انیلوی میکنن فرشیوی میشود من در پیتر چیره مثلا پول میدی فرشیوی آخه ما فیمیس رفتیم کو و یا به پول اکا پلی رجیستراسیا اکون چی کم پول میگیرن بسیار نه خب بوی موبایل یک تا بگیم پاسردنیک در اومد ما را همجا بگیم وای کرد او چیراد گریف ایخی و خیلی پیش روی کرد نکیم کاری ما بود نشید اکاز یک جا وعده کردگین که همجا بریم چی گپ میشه همجا اگر حل شوه میشه نشوه نمیدونم با فکر ما روی میکنه دیگر راه ندارم باید ما دکومنتم سوز کنم و خیلی وقت نکردیم بعد خیلی اوضاع برام تو 15 ما کسی میکنه بکنه نمیکنه همه پراویر که خیلی دیگه بگیم نایده مشتیم در ایسوسو داودا کردیم آخر باید نکیجو میکنه نمیدونم روی تو ویوشه هیچی نفهمیدم مامی خیلی فیمیست در اومدیم آخی چه خیلی هم پیشویو در اومدی با دست پوچه خودت بگیم رفتی کی نمیشه گفتم خواه گفتیم شاید یکم روش خوشا گفت نمیشه در پاسپورت شما پیچیدی فرشیوی دارین پاسپورتم در پیچتی فرشیوی بود همش فرشیوی زگرانی نوا گرفتگیم همه پیچتش فرشیوی میگن من هیچ جا نگذاشته بودم موقع میگم که دادم گذراندن اکو حوزی پاسپورتی نو دا من سپاریدم روزی سیومی اینمی ماه سیوم ده نصیب انشالله میرم پاسپورت میگیرم ده هفته ده گفت تایار میشه 18,000 دا بای کردم پاسپورتی نو که بگیم گرفتیسته توکل من به خدا که خیلی چی که پیشه در نصیب چیزی باشه نادیده ایلاج نیست من خدمه پرواش ندارم برم تا جیسون بخواه چند سال نرفتن اجید خواهر مجیان من میبینم خشته برو رو من دارم میگویم پول میدی همش نیروی میکنن پاسپورتم چون مخی ما رفتیم اون فیمیز هیچی نمیشه گفتم یک قپید با پاسپورت ما گرفت گفتیم چیکار کنیم و پاسپورت گرفت شوهر ما گفت که چی زیر کپی کاغذ داکستون میاره کیم چیوره دینه کاغذ گفت سود میشه سود 5,000 شتراف میسپاره گفت زند بعدن وای میره تاجیکستان رویش میکنی بعدی 90 روز میستده تاجیکستان بعد میویه گفته مسکو کیمو گفتیم اینه پاسپورت بته گفتیم خیلی دستی وای ملی سر نگفتیم بته و بچه که ما را بگیم راه نشون دادم جا دروار منمو فیمیست گفتیم برای پاسپورت گیرته های دستی وای برفته پاسپورت گرفته دادمون برام خونه دارم تیوری سر چکر من نصیب بگده پاسپورت میسپرم زور گرجدانstvo да? خیلی خدمم کاراتون برای گیره پاسپورتون رو تیز گیری خیلی نمیدونم چیزی باشه در نصیب چی که پیشه ها وای میکنیم که نبینیم ده های انشالله زور
Pişakçı olmadı peşim. Pişakçı. Pişakçı olmadı peşim. خیلی پناه خدا برنجی میشه معلش بریم خبر دامون وای کمیتر یا گنجو دتا کوی ویدیوت می نویس شما رو الله پناه خدا باشه خداوندی گبونتون باشه خیلی براری کارش مودا پکه برین کاراتون همش حل شوه پاسپورتونم هکنیم بسپارین اوکی امیر احمد سلامت باشه
Hello.
Alaikum salam. من کار میکنم برای بود نگیریم شیف نمیشه و ما کار میکنم اولش میگه چورتایی کنیم چورتایمون عدل معلش خیلی حاضر اول نه آلبوم چورتای در کنیم خیلی سیتایی میگیریم با کمبوش چیز با میخریم کم نه روز با بانکیت بود با هم خیلی خیلی باید اونا شما برای رنگی میدونی چی میگن رنگی خر Зачем ругаться? Начальник. Зачем ругаться? Жалоба. Зачем ругайся? Кида жалоба кадести? Да ты. Почему? Государственная жалоба. Во! Государственная жалоба, мига. Нельзя برای родителей ممکن نیست жалоба کردن. آنجا دادا تپرس کنی ممکنه родителей жалоба کردن или нет? Bigi John diyor упаковка. بس کردی خوردنه؟ نه دارم بخصیص میکنم.
ما برو وردن اینو دیدم تو خوب نیستی. چی رفتم لای از امی پروسته ای دستم. رحمت برای لایک. آوازای تلویزیون اومده سعی نفتر نمیقه پیفیرم پیفیر کردم بفیده شد. Хорошо شدی. Хорошо میکنم بالا میره. اکران روشو باجو میکنه.